تحقق اهداف ملل متحد تلاش می کنند آرزوی توفیق دارم. عالی جنابان، جهان غافل از دو نعمت بزرگ سلامت و امنیت ناگهان با بانگ بیدارباش کووید 19 مواجه گردید. کرونا با همه کوچکی خود چنان مدیریت جهانی و حکمرانی داخلی کشورها را به چالش کشید که مهمترین تجمع جهانی هم به ناچار به صورت مجازی برگزار گردید. کرونا امروز به علت رشد علم و تکنولوژی و رسانه به درد مشترک انسان بدل شده است. این درد مشترک نشان داد که به رغم همه پیشرفت‌ها هنوز علم بشر در برابر جهل او ناچیز است. این ویروس همه ما را به فروتنی بیشتر در برابر خداوند و حقیقت خلقت می‌خواند و جامعه انسانی را به تقوای مدنی اهم از رعایت اخلاق فردی و اجتماعی و پرهیز از جفا در حق طبیعت و تخریب محیط زیست و دخالت بی‌رویه در خلقت هدایت می‌کند. این بلیه فراگیر که مرزهای ساختگی قدرت و مکنت را در نوردیده است، یک بار دیگر به همه ما اعضای جامعه بشری یادآور می شود که مواجهه با مسائل مشترک جهانی جز از طریق مشارکت جهانی ممکن نیست. همه ما در جهان دوران سختی را سپری می کنیم، اما ملت من به جای برخورداری از همکاری جهانی با سخت‌ترین تحریم‌های تاریخ در نقض آشکار و اساسی منشور ملل متحد، توافقات بین المللی و قطعنامه 2231 شورای امنیت مواجه است. خانم‌ها، آقایان، تصویری که از برخورد پلیس ایالات متحده آمریکا با یک شهروند معترض به سراسر جهان مخابره شد برای ما آشنا و تکراری بود. این پایی که بر گلوی نهاده شد به عنوان پای استکبار بر گلوی ملت‌های مستقل بود که ما آن را به خوبی می‌شناسیم. ملت دلاور ایران دهه‌هاست این گونه بهای آزادی خواهی و رهایی از سلطه و استبداد را پرداخت نموده، ولی تنها با ایستادگی به بالندگی و پیشرفت خود ادامه نداده، بلکه بر نقش تاریخی و تمدنی خود به عنوان محور صلح و ثبات، مبارزه با اشغال و افراط و منادی گفتگو و رواداری پایدار مانده است. ما در برابر اشغالگران شوروی سابق، جنگ سالاران و افراطگرایان داخلی، تروریست های القاعده و اشغالگران آمریکایی در کنار مردم افغانستان ایستادیم و در همه روندهای صلح و آشتی، چه در کنفرانس بن 2001 و چه در تلاش‌های منطقه‌ای، نقشی محوری ایفا کردیم. ما در برابر بسیج قدرت‌های جهانی و منطقه‌ای برای ایجاد جنگ نفتکش‌ها در خلیج فارس در حمایت از صدام در نیمه دوم دهه 1980 خواهان امنیت مشترک در خلیج فارس شدیم.
در سال 2013 جهان